با سلام به شما عزیزان، انشالله که حال همه شما خوبه و هفته خوبی رو پشت سر گذروندید و منتظرید که هفته بهتری رو جلوی پاهاتون داشته باشید. بسیار عالی. این درسته جلوی پاهاتون داشته باشید؟ نه به گذروندیدم بی خود چیز اشکال نداره، ساده صحبت کردی دیگه. یعنی چی؟ اشکال نداره. غلطه؟ یعنی نه غلط نیستش، همچین روون نبود. اشکال نداره، بگو عزیز من، حرفتو بزن. چه خبر؟ چه احوال؟ خوب هستی؟ ایشالله که خدا رو شکر. من خیلی هفته خوبی رو پشت سر گذروندم. این درسته دیگه؟ بله. من نمیدونم چرا ما باید اینقدر هم دیگه ایراد بگیریم. نه ایراد نیستش، شما باید یاد بگیرید. این لغت هایی که استفاده میکنید، مثلا خیلی از ماها لغت هایی که can و could رو تو زبان انگلیسی قاطی میکنیم گاهی وقتا. که خب کجا can که مشخص میگه can دیگه. آره نه مثلا can یعنی تو توانستن یا could، اینا نوع استفادهشون رو خیلی وقتا اشتباه. ما که فارسی گفتم الان دیگه. خب بنا میتونه بعضی ها فارسی شدم خراب شد اومدن آمریکا، انگلیسی هم یاد نگرفتن. برای بعضی این اتفاق افتاده. اون منم دیگه، نه چیزی قابل چیزی نیست. اون دیگه از خواهش میکنه. اختیار داری. هفته پیش یک ماراتونی رو انجام دادن دوستان که نه. دوست شما؟ برای خودشون. بدو بدو کردم ماراتون. من ماراتون شرکت کردم در زمین برنده شد. واقعا؟ بله. ماراتون دو؟ بله. برنده شدی؟ بله. آه اونی که گفتی کسی نمتس بدوه. آره کلات برنده شد. بله بله. امضا سرتیفیکت هم دادم. من همچی من دستم خب آخه نه آخه فلفل نه چه ریزه. نه اون عزیزان با صندلی چرخدار بودن همشون. غلط کردی. در هر صورت در این ماراتون بله بله. یک خانم و آقایی که زن و شوهر بودن آها بچه 6 سالشون هم با خودشون بردن. خب کجاشون بود؟ یعنی چه بود؟ یعنی وز کرده بودن بهشون؟ نه خیر با خودشون داشتن میدوندن. بچه 6 ساله؟ بچه 6 ساله. خب مردم اول فکر کردن که خب این شوخی داره، مثلا حالا داره یه چند قدمی میدوه بعد مثلا میدن به پدر بزرگ مادر بزرگ یا میذارن تو کالسکه. دیدن نه خیر این بچه رو دارن با خودشون تا آخر دارن میارن. مردم شروع کردن فیلم برداری و خیلی ناراحت شدن و اعتراض کردن تا جایی که این پدر مادر رو کشیدن به تلویزیون و باهاشون مصاحبه کردن و گفتن که آخه این چه کاری بود این کار کردین، اصلا باید این بچه الان برین تست بکنین ببینین که آیا صدمه دیدی یا نه. مگه میشه شما این همه ساعت بچه رو تو دوی ماراتون شرکت بدید، یه بچه 6 ساله رو؟ و خیلی هم این پدر مادر با روی پررویی ببخشید باید بگم نشسته بودن گفتن که نه ما هیچ نگران نیستیم از این مسئله و بچه ما خیلی هم هلتیه و خیلی هم تا آخرم با ما دویده. ولی آخه آدم بچه 6 ساله رو میاره دوی ماراتون؟ حتما بچه تمرین داشته. علی یه چیزایی میگی، بچه 6 ساله میاد دوی ماراتون؟ نه ولی خب میگم حتما بچه تمرین داشته. چه تمرین؟ یعنی نمیتونی اگه نداشته باشی میفتی. نه با اصلا نشون بده بچه، یکی فیلم برداری کرده بود بچه اون آخه اصلا داشت حالش اصلا بد بوده این بچه، برای همین گفتن حالا باید ببرید اصلا اینو نشون بدید به پزشک و اگر اصلا این بچه صدمه دیده اون موقع است که کار این پدر مادر چه ندیده صدمه ندیده صدمه ندیده بچه لاغر ما رو دیگه حیوانی نکنید. اینجا با بچه ها نمیشه شوخی کرد. بله. از این کارهایی با هیچی نمیشه شوخی کرد. با هیچی ما اینجا نمیتونیم شوخی کنیم. مثلا یعنی دوران شوخی گذشته دیگه الان به خدا. مثلا قبلا شوخی میشه کرد؟ میشد یه مثلا الان با سگت نمیتونی شوخی کنی، با گربه نمیتونی شوخی کنی، با همکار نمیتونی شوخی نداره. کنی یعنی چی آخه؟ با همکار نمیتونی شوخی کنی، با همکار آخه شوخی اندازه داره. با بچه نمیتونی شوخی کنی، با آره. بابا نمیتونی شوخی کنی، با ننه آخه شوخی نمیتونی شوخی ننه دیگه وقتی میشه بابا و مادر نازنین نه تو نمیگم بله. ننه رو میگم با ننه نمیشه ننی یعنی ننه ننه آره اون نمیشه شوخی کنی با هیچ کسی نمیتونی کنی هر کاری بکنی میگن آقا این مغز آره. توش داستانی بوده این مسئلهش مال این سوه آره این خانم سو خیلی از وقتی اومده آره. نه اصلا عوض شده الان عوض شده یکی از چیزی مثلا مدعی اینه که من وقتی بزرگ میشه یا دختره میگه من پدرم مثلا به هم آزارهایی وارد شد که این آزارها تو زندگی من تاثیر داشتش اون یکی میاد میگه من مثلا
مثلا پدر من با من این کارا رو کرده، باباه ممکنه بیاد بگه آقا دختر من این کارا رو کرده. ما داستان ها داریم الان دیگه، به خدا. برای همین هیچ چیزی نمیشه، هیچ دون شوخی تو این کشور نمیشه کرد دیگه. ولی خب این حرفا رو زدن که شنیدم که در مملکت خودمونم همه یاد گرفتن دیگه. بله. اینجور گرنه هر کیم شده میگه که با ما هم این کارا شده. میتو. بله. آره. میتو. میتو. این میتو هم الان میتو. به جای سو در مملکتمون شده میتو. داری اینجا میتو داریم، اونجا هم میتو داریم، همه جا میتو داریم. مواظب باشید دیگه. آره مثلا به همکار مثلا ممکنه مثلا بگه شیرینی تعارف کنیم، یه نه قصدی توش بوده. شیرینی حتی تعارف نکنید اینجا، با خدا اینجا الان این تو این داستان هستش. ها برای همینه که تو هیچ وقت شیرینی تعارف نکردی، کارتو نیاوردی از این حرفا. آره، نمیخوام وقت برداشت غلطی تو بکنی وقت. آره. مطمئن باش من هیچ وقت هیچ برداشتی نمیکنم. نه کلا دارم میگم دیگه. خب ممکنه تو نکنی، ممکنه بقیه همکارا بکنن که من مثلا این کارو هیچ بقیه همکارا منو میشناسن، هیچ برداشتی هم نمیکنن. نه خب ما توقع داشته چه چرا واسه ما نمیاری؟ بعد اون موقع بازار یه سلسله دیگه راه میفته. نه اونا تو رو میشناسن، هیچ توقعی از جناب عالی هیچ کس در اینجا نداره. در این چندین ساله که من با شما همکار بودم هیچ کس هیچ توقعی از شما نداره، شما رو میشناسن. خدا رو شکر که خودت حساب باز نکن. ببینم همین کارا رو میکنه آدم، ببین از بین میره دیگه. همین جوری همین جوری ارزش ها رو خرد میکنه دیگه. الان استاک من آوردی پایین، الان استاک خوردی پایین، گفتی هیچ کسی تو هیچ نور شکی نمیکنه، استاک ما رو آوردی پایین. آه اگه شک کنن درسته. خیلی الان اصلا میگن آقا نگاه کن یارو طرف این کاره است، مثلا چیزه قیافه، مثلا قیافه گولزنک بود، الان تو الان یه کاری که قیافه هم دیگه گولزنک نیست. بادمجان بام بم آفت نداره. بله. سه امریکایی نازنین پا میشن میرن باهاماس در یک هتل بسیار گران قیمت و میرن یه خانم و آقایی که 40 سال ازدواجشون رو جشن بگیرن و بعد از روز سوم متاسفانه جون خودشون رو از دست میدن. کاملا. الان و اون دوتای دیگه یکیشون فوت میکنه، یکیشون زنده میمونه. دلیلش معلوم نیست چیه. به بیمارستان میرسن، هنوز دارن روشون کار میکنن که ببینن دلیل فوت اینها چیه. ولی خب اینها از دو شب قبلش حالشون بد میشه، شروع میکنن حالشون به هم میخوره، حالتهای بدی بهشون پیش دست میده. بله. و وقتی به بیمارستان میرسن مثل که بر میگردن توی هتل. بله. و بعد اون بله. موقع فوت میکنن, فوت میکنن. بله. متاسفانه. ولی حالا خب دیگه فک و فامیلا همه موندن که این چی بوده، چه چیزی ممکنه باعث فوت اینا بشه. من نمیدونم آخه یه همچین هتلی به این گرونی و شیک و که همه هم خیلی اونجا صحبت میکنن که ما هر سال به این هتل میایم و غذاها همه چی بهترینه. میتونه حساسیت هم باشه، البته نمیشه برای دو نفرشون این هم باشه، ولی خب دیگه معلوم نیست چی شده، هیچ کسی نمیدونه. آره چون اون دو نفر دیگه که خب یکیشون زنده مونده یکیشون از بین رفته. نه. هیچ چیزی با اینا نداشتن. نه. اینا و حالا ببینیم که چه چیزی بره. چه اتفاقی افتاده که همچین چیزی پیش اومد. ما داشتیم صحبت میکردیم در رابطه موقعیت انسانها و اینکه کجا بودش. حالا یه بگفتی یه جاده خاکی رفتیم برگشتیم، نگاه میکنیم به هم دیگه، به یک ویولونیست، یه ویولونیست خیلی شناخته شده و معروف. ایشون در سابوی نیویورک تصمیم میگیره شب قبل از اجرا که در واقع سولویست برنامه بوده، ایشون بره و در سابوی یا قطار زیرزمینی نیویورک برای مردم بنوازه و کیفش هم باز کنه ببینه چقدر بهش پول میدن. ایشون شروع میکنه به نواختن در اونجا، یک کلاه میذاره سرش و شروع میکنه به نوازندگی. در طول مدتی که ایشون اونجا بوده کلن این 45 دقیقه زده و تو 45 دقیقه 4 نفر وایستادن و براش کف زدن، یه عده هم آدم رد شدن که جمعاً ایشون نزدیک $20 پول جمع کرد. بسش بوده دیگه. همین آدم فردا شبش میره
در یکی از سالن‌های بسیار شناخته شده نیویورک شروع میکنه به نواختن. بیلیت برنامه ایشون نفری $100 بوده، مینیمومش مینیمم $100 بوده و کنسرت هم سولدات بوده. چی نتیجه میگیریم از این موضوع؟ یکی این که حتی انسان‌های منحصر به فرد هم اگر در جای درست نباشند مورد توجه قرار نمیگیرند. بله. یعنی این که دنیای امروزی ما به اطراف اون اشخاص هم نگاه میکنه. 100%. و امروزه وقتی نگاه کرد به این مسئله متوجه میشیم که با رنگ و فضا و ست و صحنه چقدر میتونه در حضور یک ستاره، یک هنرمند، یک شخصیت اهمیت زا باشه و بتونه نقش مهمی رو بازی کنه. و بفهمید؟ نه بفهم. همین درست، همین بگو. تو چه حرفی زدی؟ خب یعنی این بودش که وقتی شما جای درستی نیستی ممکنه به نفعت که نیستش که چی، شاید به ضررت هم نامش. چقدر بعد یک وقتی نمیشم، من یادم یه برنامه بود که درست کرده بودن، میل گیبسون نقش یک گارسون رو بازی میکرد. نمیدونم شما اونو دیده بودین یا نه. بعد ایشون میرفت میزا رو پاک میکرد و ازشون میپرسید که چی، یه کلام گذاشته بود و میپرسید چی میخورین، مثلا اونا هم اردر میدادن، ایشون هم مینوشت و بعد میآورد. فقط یک نفر بود که یهو نگاه کرد گفت چقدر شما شبیه، گفت او مای گاد تو میل گیبسونی. بعد خندید و بعد اونجا بود که فهم، یعنی ببین وقتی نمیشناسنت، وقتی تو همون کسی هستی که داری اونجا زحمت میکشی کار میکنی، چیز به خصوصی نمیدیدن ازش. شما وقتی معروفی جات یه جای دیگه است. وقتی هنرتو میبینن، وقتی هنر نداری، وقتی نیستی، یه آدم معمولی هستی دیگه. کاملا. ولی خب بازم همون مهمه که شما در کجا قرار گرفتی. مهم همون مسئله است. شما بهترین، زیباترین مروارید هم که باشی، زمانی که میرن بالا اون پالیشت میدن و در یک فضای زیبا در مقابل، در داخل یک ویترین قرارت میدن، اون موقع هستش که ارزشت مشخص. 100%. بله. بله. قبول دارم. 100%. اگر که با شما رو بذارن توی یک دستگاه MRI، البته خیلی ها هستن که اصلا نمیتونن برن تو دستگاه MRI. از دستگاه MRI که قبلنا که خیلی به نظر خیلی ها وحشتناک بود، خیلی کوچیک بود و خب درش تنگ. بسته می شد، تنگ، که من هیچ وقت باش پرابلم نداشتم. آه. میدونی خیلی اون موقع که تصادف کرده بودم، خب هر یک ماه باید می رفتم که خب بدنم رو MRI کنن ببینن که جوش خورده یا نه، همیشه می رفتم تو، خیلی هم برام ریلکس بود. ولی خیلی ها هنوز هم که الان بزرگتر شده جاش و حتی باز هست، نمیتونن تو اون دستگاه برن. ولی شما وقتی میرید تو اون دستگاه، خب میدونید راه فرار ندارید هنوز. بله. تو اون دستگاه هستید. ببینید که اگر با شما وقتی میرید تو دستگاه MRI، وقتی با شما یک شوخی بکنن و شما برید اون تو و وقتی میرید اون تو یه کسی روبروتون قرار بگیره، چیکار میکنید؟ من خودم یه خانم زشتم باشه. من خودم جز اون آدم هستم که البته من دیسک گردن دارم و این دیسک گردن شما وقتی تو این دستگاه میذارنه باید صاف بخوابی و اون موقع دیسک گردن عود میکرد اصلا نمیتونستی میگو همونطور بمونی، تکونم نخوری اصلا، واقعا یعنی دردش زیاد. این حالا دردر به کنار، آیا شما از MRI میترسی یا نمیترسی؟ از من کلن از رفتن به بیمارستان و این چیزا خوشم نمیاد. آها. ولی کلن دوست ندارم. ولی میترسی یا نمیترسی خوشت نمیاد؟ از این خفگیه خوشم نمیاد. برادر منم همینه. برادر آره. بزرگم کوچکه. نه برادر بزرگم اون لغت کلاستروفوبیک نیستم ولی نمیتونم تو اون دستگاه برم. من حالا خندم یه وقتی مثلا میام با یه کسی تا میبرنشون تو، مثلا میگه من میبرم من فوری خندم میگم که خب بابا
اینجا که بازه، خب چی میشه؟ من نمیتونم، ولی سعی میکنم اکثر من واقع وقتی میرم اون تو بخوابم. آره بهترینش اینه که اولا شما جاهایی که یه همچین چیزایی هست شما به چیزای خوب فکر کنی، به مثلا به دریا، به آرامش. اگه مثلا عاشق شنایی، به شنا کردن فکر کنید و اینا، یه مقدار من آرامش. من مثلا فکر نکنم، فقط بخوابم. واقعا میگم یعنی چشم میبندم میگم میشپنم از خدا، میشپنم خواب ببره. سعی میکنم، خیلی سعی میکنم. بری ترسیدن اصولا خیلی چیز بدیه. بله بله نه جدی میگم از هر چیزی، من خودم مثلا واقعا از سوسک میترسم، ولی این مسئله اذیتم میکنه، چون وقتی که دارم را میرم شبا بی اختیار چشمم دنبالش میگرده. من چند شب پیش یه مهمونی رفته بودم، بعد حمید طالب‌زاده با هم دیگه نشستیم صحبت میکردیم، بعد حمید طالب‌زاده گفت من از طبقه دوم ساختمون به پایین نگاه میتونم کنم، به سوم برسه دیگه پایین نمیتونم نگاه کنم. خیلی حسن. بعد گفتم چه جالب، منم از بلندی با بلندی رابطه خوشی ندارم منم، و این خوبه وقتی آدمایی میبینی که دور و بر یه مقداری مثل خودت هستن خوشت میاد، دنبال یار میگردی دیگه، یار که ببینی چی هستش. بسیار انسان نازنین، هنرمند بسیار خوبیه. بله بله طالب‌زاده. یه چند نفر رد میشدن اونجا، دیدم زیر لبی حمید بهش فوش میداده. به حمید طالب‌زاده؟ آره آره. چرا؟ چون اونا مو خیلی کم داشتن. بعد هی کله اینو نگاه میکردن، بعد مثلا خدا به خودشم گفتم خدا ببین همه مو داری، اگر نه فکر کنه اگه مثلا موهای تو رو خداوند تقسیم میکرد اون دوتا آقا هم که الان رد شدن به تو فوش دادن، من حس کردم فوش دادن، خدا من حس کردم، حس کردم این نگاهی کرد بهت یه فوشی زیر زبون زیر لبی داد. علیرضا من جایدنا خیلی فیلمای هندی هم نگاه میکنم، به جز ژاپنی اینا نگاه، چقدر هندی ها مو دارن. ماشالله. آره ماشالله نداره دیگه. آره. خیلی مو دارن. دو تا مسئله داره برای هندی ها فکر کنم، اون تندی یکی غذای تند خیلی نقش موثری داره میگن، دو خب ژنشون که جای خودش جن. داره. آره. مسئله دیگه شون این روغن ها و این نوع مراقبتی که از ماشون میکننه. واقعا؟ آره اینا روغنه، شما اگه یه مغازه هندی بری سین و روغن مو دارن، باور کنم بگم سینو این از این حرفای چیزی. آره. ولی راحت ده نمبر روغن مختلف برای مو دارن، که این روغن های مختلف رو مصرف میکنن برای موهاش، یعنی به اسکالپ سرشون میزنن. بله مثلا از بچگی اینا رو با این روغن های موهاش را میکنن. آخه من چندم که چون موهاشون رو خیلی از اونها میدونین که خب کشور هند خیلی فقیر متاسفانه زیاد داره. بله. و اینا موهاشون رو میفروشن، خانوماشون یا آقایون اگر موهای خوبی دارن بلند میکنن و اینا رو کات میکنن و میفروشن، برای ویگوینا استفاده میکنن. نه اصلا نوعی که من دیدم مثلا اینا با موهاشون رو چطوری روغن میزنن بهش، روغن نارگیل، روغن مختلفه روغن میزنن و خیلی روغن کاریشون خوبه. روغن روغن کاریشون خیلی خوب هستش. بله بریم با هم دیگه اگه موافق باشید به سراغ شرکتی که میتونه برای شماها نقش موثری بازی کنه اگر تصمیم دارید که به آمریکا یا کانادا سفر کنید. با کمپانی USVIP Group آشنا هستید، اسمی شناخته شده است برای کسانی که میخوان از طریق مختلف یا از طرق مختلف به آمریکا یا کانادا سفر کنند. اگر میخواهید به طور روزها خیلی ها علاقمند هستند برای ویزیت هم که شده به آمریکا بیان یا توریستی نگاه کنن بسنجن و بعد تصمیم نهاییشون رو بگیرن. بله. این موقعیت الان هست برای کسانی که دوست دارن توریستی با آمریکا بیان. برنامه ریزی خودتون رو بکنید، موقعیت مناسبی الان هست برای شماها، چه آمریکا چه کانادا. خب همیشه کانادا خود راحت تر از آمریکا بوده، ولی USVIP Group برای همه شماها در نظر گرفته این مسئله رو. حالا میتونید از طریق کار، بله، اگر باز تحصیلی، دوباره تحصیلی، سرمایه گذاری، غیر از توریستی که صحبت کردیم، بیایید به آمریکا یا به کانادا تماس باشون بگیرید، ازشون اطلاعات لازم رو بگیرید. میدونم خیلی ها علاقمند هستن که حتی همون توریستی واقعا میخوایم دوست داریم بریم آمریکا رو. بله. هر کسی که ندیده آمریکا رو علاقمنده بیاد آمریکا رو ببینه و ببینه چجوری هستش، چون ما داریم با یک سرزمین دیگری صحبت میکنیم، جایی که هیچ شباهتی به هیچ جای دیگه دنیا نداره.
نه به اروپا نزدیکه، نه به اروپا شباهت داره، نه به استرالیا شباهت داره، نه به کانادا شباهت داره، هر کدوم اینا. و کانادا هم برای خودش اون جذابیت خودش رو داره. و برای هم برنامه‌ریزیتون رو بکنید، تماس بگیرید باهاشون، صحبت بکنید، سالتون رو بکنید و اگر خواستید حتی برای توریستی هم که شده اول بیاید آمریکا نگاه بکنید، وزن بکنید اینجا رو برای خودتون و بعد تصمیم نهاییتون رو بگیرید. US VIP Group. هم سفر ما شوید در سفری رویایی به سرزمین فرصت‌ها. US VIP Group مجری مستقیم تورهای تفریحی امریکا و ارائه دهنده خدمات ویزای توریستی. 949-899-3151. یک کسی در مورد من علیرضا نوشته بود که ویدا خانم خیلی به ساعتش نگاه میکنه که میخواد بره. نه، من اگه یه وقتی به ساعت نگاه میکنم مال پارکینگ. آره، ایشون ماشین ما به ساختمونی که به ساختمون پارکینگ ما بود رو خراب کردن، دارن میکنن آپارتمان. بله، ساختمون پارکینگ ما، بعد پارکینگ دیگری که به ما دادن با اینجا خیلی فاصله زیاده. خیلی واسه همین یا اشخاصی مثل خانم ویدا علاقه ندارن که اونقدر راه دور پارک کنن که بخوام بیان راه برن، به خصوص که وقتی بخوان راه برن باید از یک سری بخشی که دارن همون پارکینگ رو میسازن و این ساختمون سازی و خاک و اینا رد بشن تا بخوام برسن اینجا. حالا همین ایشون جایی پارک بکنن که پارکومتر داره. بله. و این پارکومتر هر یک ساعت متاسفانه یک بار این پارکومتر رو باید برید. آره، من یه وقت فکر میکنم حواسم هست، میگم یه ساعت نگذره، با عرض معذرت اگه به ساعتم نگاه کردم معذرت خواهی میکنم. من یه وقتای حواسم میره میگم یه جریمه نگیرم، چون جریمه ها ماشاءالله خیلی زیاد خیلی زیاد شده. متاسفانه 65 دلار خیلی زیاده. که شما مخصوصا یه کاری کردن. اتفاقا داستان اینجاست، اینجا یه طوری جریمه رو میذارن که کسی خلاف نکنه. مثلا تو ایران رانندگی خیلی شدن بد شده، متوجه ای؟ و بدتر و بدتر هم میشه. خب مشخصه چرا؟ به خاطر اینکه اونهایی که میگن مثلا اونقدر جریمه هست اونقدر بدجور نیست برای اونایی که وضع مالیشون خوبه. باید یه طوری جریمه رو بذارن یا یه طوری بذارن که مثلا دفعه اول اینقدر، دفعه دوم اینجوری، دفعه سوم اینطوری، که طرف نگران این باشه که الان مثلا جریمه میخواد بده، جریمه سنگینیه براش. اینجا نه، اینجا جریمه مثلا شما اگه چراغ قرمز رد کنید 500 دلار جریمهش. بله، 500 دلار پول کمی نیست. اصلا برای اینجا هم زیاده. حالا اگر سه بار بشه این کار که ماشینت رو دیگه اصلا رانندگی و ماشین و همه چی رو ازت میگیرن. بله، یعنی وقت بعد با اتوبوس و این چیزا برید. آره. که دیگه وابیلا. آره. عضو یوتیوب تپش شوید تا از تازه ترین ویدیوها، برنامه ها، مصاحبه ها و میوزیک ویدیوها با خبر شوید و به صورت HD تماشاگر آنها باشید. تپش. ایران یادت یه دمپایی بود به نام اوتوفوکو. اوتوفوکو یادت؟ بله بله. این دمپایی ها اون موقع ها خیلی دمپایی راحتی بود در ایران دیگه، که همه می پوشیدن. ژاپنی میگفتن، اسم ژاپنیه. اسم ژاپنی بود ولی مال ایران بود. ایران می ساختش. ایران می ساختش. میگن که این دمپایی طوری بوده که اون زمان ها، البته خب ما بچه بودیم حواسمون نبود، ولی طوری می ساختن که اینقدر گرمای آفتابو میگرفته که وقتی پاتو میکردی یادمه. آره یادمه، پاتو میکنی تو برنج لاستیک داغ بود. بلکه لاستیک بود. لاستیک بود. خب بده که آدم خیلی وقتی بد بود دیگه. آره میسوخت، پا میسوخت، پا میسوخت وقتی. آره. مثلا اگه بیرون میذاشتن شما. آره. تو تابستون پاتو میکردی اون تو. آره. بعد دیگه حتما کف پا تاول زده. بله. بوده. بله، میسوخت، پا میسوخت. پس چرا مردم همه میخریدن؟ دیگه کمی راحت بود، ارزان بود، بعدم راحت بود دیگه، خیلی راحت بود برای رفت و آمد، خیلی راحت بود. برای این بود، ولی همه میشناختن اوتوفوکو. آره. اوتوفوکو. اوتوفوکو. آره. اسم گذاشته بودن. آره.
اوتوفوکو، صندل های اوتوفوکو باریکلا. آره. یادمه قهوه ای هم بودش. آره قهوه ای بود، زشتم قهوه ای زشتی بود. آره. قهوه ای زشتی بود، یاد یه چیزی میندازه. ولی کفشای کتونی داشتیم، به خدا مال مملکت خودم بودا، یکی کفش ملی بود، یکی کفش بلا. بسیار اوتوفوکو هم مال ملی بود. مال ملی بود. پس آره، ولی من اونو یادم، ولی کن این کفش کتونیا بسیار خوب بود. من یادمه که کفشای خیلی راحتی، خوشگلم بود کفش کتونیامون. بچه بودیم، یادم نمیاد. حالا من یادم قشنگ، فکر کنم شبیه کانورس اینجا بود. الان اونا یه جورایی شبیه کانورس، ولی قشنگ بود. یادمه که خیلی هم راحت بود و پارچه‌ای خیلی... بود. آره پارچه‌ای، شبیه بود. کانورس بود. و زمانی که مدرسه میخواست شروع بشه همیشه سولد اوت میشد اون اوائل، میخریدن همه بچه. آره همه میخریدن، بعد وای میستادید تا هفته بعد دوباره میرفتید میخریدید، برای اینکه هم پا رو خیلی قشنگ کرد، هم شیک بود، هم راحت بود. بله. و الان شنیدم اتفاقا کفشای خیلی خوبی در ایران ساخته میشه. کاملا مطمئن هستم، امیدوارم. بعض ملت خیلی بده، بعض مردم خرابه و یه خورده ناراحت کننده است. دیدم دوتا جوان به خاطر فقر خودکشی کردن توی سفرشون. خداحافظی میکنن و میگن برای همیشه خداحافظ و خودشون میکشن. خداحافظ. اینا فرزندان یک خانواده هستن که اصلا واسه شون زحمت کشیده شده، از دو خانواده مختلف، خواهر برادران یک سالی هستن که عشق بهشون دارن، اقوام اشخاص هستن. و ببین اینا به خاطر نداشتن، به خاطر فقر دست به چنین کاری میزنن. من واقعا نمیتونم متوجهش بشم. و بعد هر روز این راندخاری ها، هر روز این مشکلاتی که مردم ما دارن دردناکه، واقعا آدم رو ناراحت میکنه، آدم رو غمگین میکنه بسیار زیاد. امیدوار هستم که این مقداری این مسئولین یه مقدار بیدار شن، یه مقدار بیشتر فکر کنن، یه مقدار به فکر این مردم باشن. به هر صورت بسیار خب، بیایم ما هم دیگه در رابطه با یک کفش شما صحبت کردید، این کفش رو صحبت کنیم. اوکی. ایگزیگو. اوکی. یک کفش جدیدی هست که این کفش ها کفش های طراحی شده است که الان با سرمایه‌ای که مردم بیان و روش بذارن دارن برنامه ریزی میکنن که بتونن این کفش ها رو به مارکت معرفی کنن. یعنی اینکه شما میتونی بری سهمیه بخری برای این کفش. اوکی. عضو عضویش بشی، یعنی یکی از کسانی بشی که سهم داری در این کفش. چه جالب. استاکش رو میفروشن حتی. اوکی. به این صورته. حالا این کفش یه کفش کتونیه، مثل کفش کتانی میمونه که جلوش دوربین داره. اوکی. اوکی. پشتش هم دوربین داره. دوربینش به تلفن دستی شما وصل میتونه بشه. وقتی که میخواید یه جایی برید، براتون اون راهی که میخواید برید رو شما که حرکت میکنید این راه رو براتون ثبت میکنه. چه جاله. آره. کار دیگه که انجام میده اینه که اگر پاتون مثلا سرده، تو هوای سرد پاتون رو گرم میتونه بکنه. خیلی خوبه. آره. باتری تلفنتون رو میتونه چارج بکنه. No way. Yes way. یعنی اینکه این میذاری شما تو خونه، این چارج میشه مثل بک اپ بتری، یا اینکه پشتوانه باتری شماست که شما اینو دارید توش چارج، به تلفنتون که وصل می‌کنید تلفنتون چارج میکنه. چقدر؟ یعنی راه میری همطوری تلفن؟ نه نه، شما مثلا میز خواهی که سیم بلند داشته باشی. آره دیگه. ولی نه مثلا تلفن وای مثلا میسی... نشستی پات انداختی رو پات اینطوری. آره، سیم رو میزنی. آره چارج میکنی. اینم از اینه. اینم بکاپ بتونه هستش. و خب حسابش بکن، یه کفش غیر از اینکه شما باش قدم میزنید راه میرید، فیلم برداری میکنه، فیلم برداری میکنه، پشت رو نشون میده، بعد نشون میده که مثلا طرف داره راه میره، پشت سرش رو نگاه میکنه ببینه کی داره تعقیبش میکنه، کی داره دنبالش میاد. اما میخوام ببینم که اون وقت چند هست این کفش. هنوز کاملا ستش نکردن
ولی آنچنان خیلی قیمت زیادی نداره که مثلا شما فکر کنید این کفش رو مثلا میتونید مقایسه کنید با نه این مثلا کفش. خیلی باشه باید نیستش 800 نیستش پایین‌تره ولی اگه 800 دلار باشه میخرن ولی خیلی پایین‌تره خیلی پایین‌تره خب اگه پایین‌تر از اون باشه خب استاکش میارزه آدم بخره ببین یاد باشه تکنولوژی ارزون شده بله تکنولوژی خیلی ارزون شده مثلا این عینک های ریبن بله الان خب دوربین داره روشون دیگه هم عکس میگیره هم میتونه فیلم بگیره ولی هنوز HD نمیگیره الان فعلا داره مربعی فیلم برداری میکنه یا ضبط میکنه خب الان خیلی قیمت این کار ارزون شده زمانی که بشه HD خب این مقدار قیمتش بالاتر میره ولی عینک های ریبن هم یک سریشون هستن که شما وقتی به چشم میذاری هم عینکه و قشنگه هم میشه تو فیلم برداری کنی باهاش و خیلی هم جالبه فرق یکی از دوستان رو دیدم داشت اول اومده بود چقدر گرون بود حالا یه همه ارزون آره همینه باید. همین حالته نه راست میگی بله میگن که در عربستان هر سال یک شوی هست برای شترها و مسابقه شترها هست و اگر شتری اونجا برنده بشه میتونه 66 میلیون دلار پول بگیره صاحبه بله 66 میلیون دلار شوخی نیست و صاحبانی که این شترها رو میارن نشون میدن امسال چند نفرشون به لبای شتراشون بوتاکس زده بودن که شترها لباشون آن که میدونن اینجوری اینجوری بشه بله چه لباشون بشه و داورا متاسفانه یا خوشبختانه گفتن که نه نمیشه این کارو بکنید و شناسایی کردن شترهایی که لباشون بوتاکس زده بودن بیرونشون حالا الان شما داری عدای شتره رو در میاری یا میخوای مثل اونا بزنی آره کدوم یکیشه عزیز من معرفی کن خودتون که نمیتونن نمیشه. و برای همین چون این یک خیلی براشون مهمه این مسئله که شتره رو میارن و هر سال این مسئله و چون پول کمی هم نیست 66 میلیون برای شتر میدن میشه برد تا اون اندازه یعنی یعنی که اول میشه 66 میلیون میبره 66 میلیون بهش میبره باریکلا میدونی که چند روز پیش یه مسابقه اسبانی بود در آمریکا در این مسابقه اسبانی خب خیلی رو اسبهای مختلف شرط بندسته بودن یک اسب تو این مسابقه بود که هیچ کسی فکر نمیکرد که این اسب برنده بشه یعنی اگه یک دلار رو این اسب میذاشتی 80 دلار میبردی اسمش بهش گفتن 1 به 80 متوجه ای؟ یعنی اگه 100 دلار میذاشتی چقدر 8000 دلار میبرد هیچ فقط صاحبش برده آره نه همون آفرین منم موافق هستم با این مسئله چون صاحب مطمئنا رفته مثلا 100000 دلار 50000 دلار 100000 دلار گذاشته و کلی پول برده دیگه ولی 1 به 80 بوده و برنده شد سگ اسبه برنده شد باور نکردنی بود برای تمام این خبرنگارا همه و همه تعجب کردن که این اسب برنده شده باریکلا شما دیدین اون صحنه ای که البته متاسفانه من فیلمی ازش ندارم ولی نشون میداد که دختر خانم 7-8 ساله‌ای مسابقه دو هست و ایشون موقع دو بند کفشش از پاش در میاد بله دیدین شما بله. همه میدونن و ایشون کفشش رو وای میسه میپوشه از همه عقبتره ولی چنان زیبا این میدوه که بعد از همه جلو میزنه و اول جلو. میشه بله. خیلی عالیه بله. این فیوچرش دونده بسیار بله. خوبی خواهد بله. بله. آینده درخشانی خواهد داشت 100% بله. 100% دیدم. من خواهرم دونده خیلی خوبی بود ایران. بله بله ولی خب دیگه نتونست در بره از عباس شاید خواهرش گفتن دوش عجب روی داره والا سرعت عمل حرف زدنه به رو رفتی نشه دیدم یه بطری های نوشابه پپسی و اینا رو گفته بودن که اینا رو نریزید دور
اگه خونتون میوه و اینا دارین دستتون نمیرسه، داد نشون بدن که شما چطوری، الان براتون میخوام نشون بدم چگونه با از همینا میتونید استفاده کنید و میوه ها رو از درخت بکنید. چی بطری پلاستیکی ها هست بزرگای یه لیتری ها، اینا رو درست میکنی با یه لوله، با یه لوله از این لوله پلاستیکی ها، پی وی سی ها، از اینا اینا وصل میکنی بهش، بعد نخ داره میکشی، این میوه ها رو میگیره میاره پایی. چقدر جالب. خیلی جالب، نگاه بفرمایید میتونید ببینید که چگونه این آقا اینا رو درست کرده و چطوری نشون میده که شما بیماریه. شما اگه خواستید میتونید الان مثل کار به ویدا، قیمت ویدا تلویزیون وقتی سی پخش میشه با تلفن شروع میکنه به ویدیو گرفتن از تلویزیون، بله، و بعد اون براش خیلی خبر مهمی میشه. شما میتونید الان با تلفنتون این بخش رو اگه میتونیم ضبط کنی که خب ضبط کنی، این بخش رو ضبط بکنی که چطوری از درخت با این بطری ها رو درست بکنی که از درخت میوهاتون رو بکنی. البته در امریکا اینجا یک چوبهای بلندی دارن که سر این چوبه یه چنگکی هست به این صورت. بله میکنه. که شما این چنگک همه جای دنیا هست خانم. تو ایران هم هست. اینطوری میچرخونی این میوه کنده میشه. حالا این نه میگم بالاخره. آره ولی اینم یه حالت خیلی خوب و قشنگه. آره قشنگ دیگه اون بخاطر که دور نندازید گفته این کارو بکنید. آره. خیلی کار. آره گفته اگه مثلا اون چنگک گیرتون نیومد این کارو میتونید بکنید. آها بله بله. بله. آره میتونید قشنگ بکنید بخورید. من هر وقت میرم منزل خالم در لاگونا بیچ هستن، خاله جان عزیز بنده که از جبهه سلام میکنم برنامه‌مون میبینه، خاله جان جت نازنی، ایشون در منزلشون 3 تا درخت نارنج داره. آه چه جاله. و هر وقت من میرم اونجا از این چنگک ها داره. آها. وقتی میرم یه سلام علیکی با خاله جان میکنم این چنگک ها رو بر میدارم میرم این نارنجا رو میکنم. آها. با اجازتون. آره. ما یکی از عزیزانم که بسیار علاقه من هستم به خودش و به خانوادش، آقای مرتضی فرزانه عزیز، بله. ایشون گلابی جنگلی داره خونش. به به بح بح. و این با این گلابی جنگلی هر وقت آماده میشه زنگ میزنه میگه ای رضا بیا گلابی جنگلیاتو بردار. خیلی هم نازنین هستن. ایشون بزرگواری میکنن برای من، میذارن کنار من میرم گلابی جنگلیا رو ازشون میگیرن. آقای فرزانه پس ما میایم خدمت شما با خانم نازنین. شما نه. ما میایم برای من. ما میایم کاری نداره. ما میایم خدمت ایشون و خانم گلشون. یه چیزی واسه بگم، یه کسی داشت میگم گفت درباره گذشته های ایران و اتفاقاتی که در ایران در کاباره ها اینا افتاده کسی باید باشه که اطلاعات داشته باشه، یکی از اون اشخاص آقای فرزان هست. بله ایشون خیلی اطلاعات بسیار زیاد، اطلاعات بسیار زیادی داره، بسیار زیادی داره. دیدم که یه تستی بود برای رد شدن گربه، اینم گربه ایرانی، اتفاقا این گربه زیبای ایرانی برای رد شدن از موانع هست. اوخی. که موانع مختلفی میذارن و نشون میده که هوش گربه تا چه اندازه هستش و یه گربه چطوری از موانع رد میشه. اگر موافق هستید با هم دیگه این نگاه کنید.
آخه ای خدا واقعا حیوونا خوشگلن ها. من نمیدونم بعضی چطوری میتونین اذیتشون کنین. واقعا زیبا، واقعا زیبا. یه مقدار فرهنگ حیوان دوستی بیشتر شده در کشور عزیزمون، خدا رو شکر. با اینکه یک سری از اون طرف مردم این فرهنگشون بالاتر رفته، مسئولیت نه، مسئولیت متاسفانه هی راه‌های سخت‌تری برای میذارن. و این نمیدونم چرا هر چیزی که مردم بهش علاقه‌مند میشن یا براشون اهمیت دار میشه، مسئولین بهشون دهنکجی میکنن. چون الان مردم ما دارن کم کم رفته رفته متوجه میشن اهمیت سگ، اهمیت گربه، آزار ندادن به حیوانات، مواظب بودن. وقتی این خرس رو نگاه میکنیم میبینیم خیلی ناراحت میشن که چرا یه خرس اینجوری از بین بردن یا کشتن، یا چرا مثلا با پلنگ این کارو کردن. همه اینها رو ما میبینیم، ولی متاسفانه مسئولین برعکس عمل میکنن. امیدوارم که یه مقدار مسئولین حداقل تو این موضوع هم که شده هوای مردم رو بیشتر داشته باشن. بله. و احترام بذارن به این حیوانات. انشالله. بله. دیگه تو داشتی احترام میذاشتن. میدونی که این دوست عزیز ما، هنرمند نازنین کشورمون، که واقعا در نوع خودش بی نظیر هستش، نه فقط برای جامعه ایرانی، در جامعه بین المللی هوتن حرف برای گفتن داره. و دیدم الان میدونی که هوتن یک خونه خیلی زیبا، بسیار زیبا رو در کشور تایلند آماده کرده، داره میسازه. خیلی قشنگه خونه، واقعا زیباست. و به من دعوتم کرده بود که برم تایلند، اینا گفتم تا همه چی درست نشده من نمیام، چون گست هاوس حاضره، ولی من میدونی بعد چند تا آپارتمان های دیگه هم داره، ولی خب من دوست دارم که خونه هم حاضر بشه، بعد آدم بره اونجا یه گزارش، یه برنامه خوبی تهیه کنه. تهیه بکنیم. بله تهیه بکنیم. آها یعنی شما بیا. باشه تهیه بکنیم. بعد خودن یه سگ داره، یه گربه. آره ای خدا دیدم. و بعد این دنیا یادت ببینیم وقتی اون زمان ها میگفتن سگ و گربه، همه میگفتن آها بذار سگ و گربه میمونن. مثلا من تو همه میگن سگ و گربه، مثلا سگ و گربه میمونن میگن گاهی وقتا، مثلا اینا، یا مثلا موش و گربه، سگ و گربه، اینا همه هستش. الان داستان عوض شده. میگم که چقدر جالب رابطه، چقدر خوبه. و این دوتا سگ و گربه با هم دیگه چه حالی میکنن و چه عشقی با هم میترکونن و خیلی باحاله. یعنی حیوان ها با هم دوست شدن. بله. به هم عشق میدن. امیدوارم که ما انسان ها این مسئله رو یاد بگیریم. بله. اقلا یاد بگیریم. عشق ورزیدن به یکدیگر. آره واقعا. نگاه.
تو رو خدا دیدی گربه چجوری با این سگه؟ خیلی قشنگ، خیلی قشنگ. من یه قاز و سگ توله هم دیدم، وای بمیرم الهی، به خدا باید اینو نگاه کنیم. آره خیلی قشنگه. هم عاشق قازه میشی، هم عاشق این سگه. مگه میشه آدم عاشق اینا نشه؟ آره والا خیلی قشنگه، آدم لذت میبره اینا رو میبینه با هم دیگه، اینا رو خیلی آره آویزون اون میشه و میره و اینا. خیلی زیباست. آره. خیلی تو بچه بودی کول داداشت اینا میرفتی؟ تو این داداش کوچیکه بزرگه؟ نه سوال میکنم فقط همینطوری نکردی از قبل. چه ورزش چه تفریحی با خواهر برادر با هم دیگه داشتی؟ چه بازیایی میکردی مثلا؟ فوتبال. فوتبال خودمو. خب دیگه تو چه نقشی بازی میکردی؟ تو فوتبال چیکاره بودی؟ خیلی دختر خانم ها گلر بازی میکرد. نه من گلر مولی گلر نبازی گل دوست داشتی بزنی؟ آره دوچرخ سواری دوست داشتم. شنا خیلی دوست داشتم. آره بایی شنا. من شناگر چیز شنا. چی؟ خواهرم زو بازی میکردی؟ زو؟ آره زو بازی میکردیم، تناب بازی میکردیم، لیله بازی میکردیم. لیله بازی من لیلم خیلی خوب بود. الان هم بلدی لیله؟ آره باریشالله. خب من ورزش خیلی دوست داشتم. آها. ورزشکار بودم اصولا. ورزش رو خیلی دوست داشتم. بند بازی هم میکردیم. بند بازی میکردیم. آها. ولی من بیشتر عاشق شنا کردم. شنا کردم. من شنا خیلی دوست داشتم. سوک سوکی هم بلد بودی؟ سوک سوکی نه بازی نه بودی. سوک سوک بازی نمیکردم. خب اینم بازی های اون زمان بازی های برای خیلی از بچه های امروز اصلا نمیدونن اینا چی هست مثلا. آره اینا همه چی با دستگاه. نه فوتبال بازی میکردیم، والیبال بازی میکردیم، دوچرخ سواری تو خیابون بازی میکردیم، میرفتیم کوه، ساعت 4 صبح میشدیم میرفتیم کوه برمیگشتیم. اینا خیلی قشنگ بود. بیوتیفول. یادش بخیر. بسیار عالی. الان نمیدونم کوه و اینا میدونم خیلی میس که میرن هنوز تو ایران. بله الان دیگه مد شده اصلا. مد یعنی مد بیشتر طرفدار پیدا کرده. نه خب اینا ورزش های خیلی سالمه. یه زمانی اینقدر چیز نبود، الان دیگه واقعا مثلا نسبت خب البته جمعیت کشورم بیشتر شده، ولی خب خیلی ها در من میشناسم که در تهران میرن کوهنوردی و میرن هایکینگ و این مسائل. بسیار خوب. برای سلامتی خیلی خوب. هرچی آدم ورزش بکنه برای سلامتیش بهتره، به جای اینکه بشینید خونه یا برید این بالو سیگار و مشروب و دراگ بشید، بهتر این که ورزش بکنید. بله بله. اون بالای کوه هم میگن سیگار میچسبه بعضیا، من که نمیدونم، ولی خب میگم مثلا وقتی کوه نوردی میکنی میرسی اون بالا، نفس تازه میخوای بکشی، هوای تازه، دیگه سیگار چه دردیه؟ بعضیا میکشن میرن اون بالا، که میرن اون بالا واقعا یعنی یه سیگار اون بالا خیلی خوب میچسبه. البته نه همینطوری ها، وقتی یه پیک با خودشون بردن بعد بله؟ از اون یه سیگار هم بکشن بد نیست. ورزش کنی پیک چی؟ یه دیگه بیده خیلی چطوری چیزی باشه اینا، یعنی مثل که بعدش هم نیستش دیگه، سرده مثل که اونجا. نه شما وقتی را میری برسی اون بالا گرمت میشه. میگن اونجا که میشه این بیشتر گرمت میکنه. این تو که بچه ها تعریف کردن، من که نمیدونم خودم، ولی اینجوریه. حالا یادم مشروب خور بود این حرفا رو میزدی. آره والا میبینی من سال دیگه درست حرفه‌ای یا نه غیر حرفه‌ای، حرفه‌ای 40مین سالیه که دارم توی کار هنری فعالیت میکنم. واو پس جشن میگیری. آره ولی جالبه واسه تون اینو بگم که دیدم یه آقایی رکورد کار کردن رو شکونده. ایشون 84 سال سر یه کار بوده، الان هم 100 سالشه. آخه از 16 سالگی کار از 14 سالگی کار کرده، دو سال پیش بس که کارشو خداحافظی کرده بهش. ولی رکورد پرکارترین یعنی در یک مکان 84 سال برای یک کمپانی کار کرده. چی کار میکرده؟ نمیدونم والا حقیقتش اونو نمیدونم، ولی در گینس ورلد آف رکوردز یا بوک آف رکوردز که همه با کتاب گینس آشنایی دارن اعلام کردن که این آقا رکورد کار رو شکونده. برای همینم انقدر عمرش زیاده. 84 سال این آقا در یک جا کار میکرد و رکورد داره. خیلی ها. آره فکر کردم ماشاءالله دیگه اینا دیگه مادرش 14 سالش که بوده بردتش اونجا سر کار. بیاریم اینجا کار کن.
و ایشون همینطور از اون زمان کار کرد. کار کرد. آفرین. آفرین. چون بعضی آدما هستن در امریکا رو من میگم. در امریکا خیلی زود خودشون رو بازنشسته میکنن. دیگه. بله، خیلی زود. بله. 65 سالگی دیگه خیلی دیگه حد اکثر 65 سالگی مثلا اصلا خوب نیست. نه نه، باید کار کرد. بله. وقتی شما بازنشسته بکنید خودتون رو خیلی زود، مگر اینکه بازنشسته بکنی ولی انقدر پول داشته باشه که همش برید بگردید، برید مسافرت کنید، برید بله. مثلا ورزش‌های مختلفه، یعنی تایم نداشته باشید که بشینید تو خونه فکر بکنید. بله بله بله، برید این درسته. ورزش بله. یه دوستان همینه میگفت اتفاقا، گفت اون موقعی که پول نداشتیم یه کار دیگه میتونستیم بکنیم، حالا که پول داریم اون کارا رو نمیتونیم بکنیم. سنش بالا رفته البته الان دیگه. آره سنش بالاست. آره. یک خانومی یک ماشین به قول اونور آبها شاستی بلند میگن. بله بله بله. خریده بود، بعد چند تا جوون ها خب وقتی که به ما میرسن میخندن دیگه، هر کاری که ما بکنیم و میخندن. این خانوم وقتی میخواد سوار ماشین بشه یا پیاده شه یه چارپای کوچولو همیشه میذاره زیر پاش. اینا قشقش دارن میخندن که چرا این یه ماشینه. آخه بله میره فکری کردم من، این وقتی میره اون بالا یه چارپای رو چطوری ور میداره؟ با یه چیز دیگه نگاه کن، با یه نخ اینو میندازه و هم ور میداره. نگاه کنی اینو هی ور میداره، میگن چرا این ماشین رو خریده. بله. براشون جالبه که چطور. یادم اون موقع ها در ایران وقتی میخواستن که بعضی از کسایی که میخواستن نون و اینا بخرن، نون نمیرفتن نونوایی، بعضی ها رو موتور نون میذاشتن. بله بله. بعد زمان ما البته ها. بله. نه زمان شما که الان تلفن میزنی نون و حتی در خونتون میارن، اون موقع این چیزا نبود. بعد طرف داد میزد نون نون نون، کسایی که در منزل کار میکردن برای آدما از اون بالا داد میزد به نونوایی، میگفت به اون طرف میگفت آقا وایسا وایسا، وای میساد با موتورش مثلا میگفت سه تا نون سنگک بده. بله. زنبیل مینداخت پایین. بعد این درست کرده بودن زنبیل رو با تناب. بله. یا مینداختن پایین. بله. اینم میزاشون تو میکشیدن بالا. بله. خب داشتیم اینو صحبت میکردیم درباره شاستی بلند گفتید. اولا میدونید که این لغت انگلیسیه، شاستی هم نیست در واقع، شاسیه. آره ایرانی ها میگن شاستی. آره درسته بلند. درست میگین شما، ولی این اصلا جزوی از ماشین محسوب میشه. زمانی که شما شاسی ماشین چیز هستش، این ماشین رو بلند بالا پایین بردن ماشین و اینها، بالا اون شوکای هستش که هست و برای همین بهش بگن این شاسی، همون شاستی بلند ماست که البته ما فقط برای ماشین استفاده نمی کنیم. متوجه؟ بله. بله. برای انسان ها هم گاهی وقتا این بله. شاسی استفاده میشه در زبان فارسی تهران و شهرستان‌های بله. معتبر این لغت شاسی استفاده میشه و بعد عنوان کرد. ما سگ شاسی بلند هم داریم، البته بلندترین سگ باز دوباره جهان معرفی شد که زنده هستش. یک میدونی که یکی از بلندترین، یعنی بلندترین سگ ها سگ گریت دینه. بله. که شاه ایران هم سگ گریت دین داشت که اگر اشتباه نکنم اسمش برنا بود، مطمئن نیستم ولی فکر کنم اون بود. و این سگ مدل این سگ گریت دینه، سگ گریت دینی که امروزه به عنوان بلندترین سگ دنیا هست 1.5 متر بلند، چه این بلندترین سگ زنده دنیا محسوب میشه و در باز دوباره اون هم در کتاب رکورد اسمش ثبت شده به عنوان بلندترین سگ دنیا. That's nice. بله. خیلی خوب. بسیار عالی. سوال داشتی؟ نه سوال نداشتم. سوال نداشتی؟ نه. جواب دادی؟ نه هیچ. جواب ندادی. خب شما بیسبال نگاه میکنی؟ نه بیسبال نگاه نمیکنم. دروغ نمیگم. آشنایی داری بری باهاش دیگه؟ بله آشنایی دارم. برای کسایی که بیسبال نگاه میکنن خب هومران میدونن چیه، اونم که نگاه نمیکنن یا متوجه نیستن، هومران زمانی هستش که اون کسی که توپ بهش پرتاب میشه که اون پیچر هستش. بله. و اون بتر یا اون کسی که چوب رو میزنه، اون وقتی میزنه اینو و این توپ از
دسترس بازیکنای توی زمین خارج میشه. بله. یعنی یا میفته تو تماشاچی چی؟ یا میفته بیرون استادیوم، اون بهش هوم ران گفته میشه. بعضی از استادیوم ها امکان عقلی نداره که توپ از استادیوم بره بیرون. بعضی از استادیوم ها هم به خاطر نوع قدیمی بودنش و حالتی که بوده این توپ میتونه از استادیوم بره بیرون. یکی از این استادیوم ها استادیوم معروفی است به نام ریگلی پارک. استادیوم ریگلی پارک یکی از معروف ترین استادیوم های آمریکاست به خاطر قدمتش و به خاطر که تیم معروف شیکاگو کابز در این استادیوم بازی میکنن. در سطح پس مشخص شد که در شهر شیکاگوه و یک بخشی از این استادیوم توپ از زمین میتونه بیاد بیرون و از خود استادیوم بیاد بیرون. برای همین روزهایی که مسابقه هستش اون قسمت و اون خیابون ماشین رفت آمد نمیکنه، چون این توپ اگه اون شدتی که میخوره شیشه خود ماشین رو داغون میکنه و مردم اینجا میستن. یه سری آدم ها اصلا کسی تو استودیوم نیستن، اینجا میستن که آره با این دستکش مخصوص بیسبال، چون این توپ خیلی سنگینه، خیلی بله. کم اتفاق بیفته که با دست بتونی این توپ رو بگیری و با اون شدتی که داره میاد و به خاطر همین مثلا حساب کنید 120 کیلومتر در ساعت 140 کیلومتر در ساعت داره حرکت میکنه این توپ با اون وزنش. حالا اومدی با بخور تو سر یارو حالا دیگه نه میتونه میتونه آدم رو یا سر متلاشی کنه، مغز رو از بینو داغون کنه، میتونه به شما کانکاشن بده، همه این حرفاشو که مغزی بده همه این چیزا. خلاصه یه آقای هست، این آقا اصلا کارش همینه، این وایستاده منتظر این توپ پاس بیاد و میگه این آقا رکورد داره. مثلا تا حالا یه چیز در آده مثلا 300 تا توپایی که اومده بیرون، من این توپا ارزشمند ها یاد باشه، توپایی که یک ورزشکار معروف به خصوص میزنه و این توپ از استادیوم میره بیرون، این توپ ارزشمند میشه. این آقا وایستاده و این توپا رو میگیره. نه فقط این آقا، چندین نفر هم، ولی این قشنگ بلده کجا وایسته. و مثلا در یک بازی شما نگاه بکنید، 5 بار که این توپ ها زده شده و از استادیوم اومده بیرون، این آقا 5 بار رو گرفته. نگاه کنیم با هم دیگه. نه نه این به شانس ربط نداره، این کار رو بلده. کجا وایس کار بلده؟ نه دیگه خب آخه هر دفعه که نباید از اونجا بیاد بیرون، اومده بیرون. نه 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 آخه نه، این مثلا 7 تا توپ زدن، از این 7 تا 5 تاش اومده بیرون، این از اون 5 تا که اومده بیرون هر 5 تاش. ولی به نظر من باید یه کاری بکنن که این توپا نیاد بیرون، اومده و حالا یه دفعه خود تو سر یه کسی. خب بله، ولی خب این استادیوم اصلا معروفیتش اینه. یه استادیوم دیگه هم ما داریم که در نیویورک هستش که میفته توی آب. یه سری آدم ها با قایق توی آب نشستن، واقعا میگم با قایق توی آب نشستن، با قایقای کوچیک، منتظرن که این توپ بیاد و این توپ وقتی میفته تو آب نمیره زیر آب، بالا قرار میگیره. اینها بتونن برن، اگر تورست داره که همونجوری بگیرن، اگر نه قایق پارو بزنن برن اون توپو بگیرن. دیوونه زیاد داریم. آره ولی خب یاد باشه بعضی از این توپا پول میسازن، گاهی وقتا به قیمت‌های چندین هزار دلار فروخته میشه و اگر خیلی قدیمی باشه مثلا توپی که مثلا آقای بیب روت زده، میتونه 20000 دلار 30000 دلار بیارزه. وای تو چرا باید بیکار باشی اون توپ رو اینقدر پول بدی بخری؟ موضوع بیکاری نیستش، موضوع این هستش که
یک اشخاصی هستن که مثلا میگم تو بازی فینال بوده، تو بازی نهایی بوده، کسی که این کار این دوز زده یه آدم بسیار معروفی بوده، همه اینها بغل هم دیگه قرار میگیره و این اتفاق میفته، مثل پیرن ورزشکار میمونه، مثل نمیدونم اینا همه هست دیگه، پیرن کفش ورزشکار میمونه، شما حساب کنید مثلا کفش یک ورزشکاری چقدر ممکنه بیارزه. من خدا پسر خواهر من 4 تا پیرن همین بسکتبالیستا رو داره که اومدن امضام کردن بله. بعد قاب کرده اینا رو زده تو خونه. پسر خواهرم. خواهرت بله. بعد بهش گفتم پرم جون اینا چیه خاله قاب کردی؟ گفت این پیرن نمیدم این بله. پیرن بله. امضا کرده بله. گفتم من خودم کرم این کار دارم بله. برای همینم نمیشه چیز کرد. من 2 تا پیرن دارم از تیم ملی ایران در 2 جام جهانی که کل بازیکن‌ها امضا کردن، خودم یکیشو کلن تک تک خودم امضا رو گرفتم ازشون. آخه آره از همه بچه‌ها. اون قشنگ جام 98 اون قشنگ مال ایران و بعد مال آمریکا رو دارم، مال مایکل جوردن، مال کوبی برایان، مال شکیل اونیل و مال ماجیک جانسون. اینا کسایی هست که خب من بهشون علاقه مند بودم به خصوص در بسکتبال، برای همین اینا رو دارم. تیم چلسی رو دارم، صندلی بازیشون رو، خود صندلی رو. آره برای همین این علاقه است، هیچ آره چیز دیگه نیست. آره. این علاقه است. بله نه علاقه است، هر کسی هر کسی یه علاقه داره. یه توپ هم دارم که این توپ رو هر کسی خواسته اومده خونه من خواسته از من بگیره یا بخره. واقعا؟ آره چون چیه؟ پله امضا کرده. آم پله امضا کرده. آره برای همین خیلی علاقه مند هستم به این توپ. بفروش علی؟ نه نمیفروشمش. ارزش داره ها؟ آره خودم دوست دارم. هر کسی یه چیزی نگه داریم دوست داره بکنه. آره این هم جزوی چیزایی هستش که ما دوست داریم نگه داری کنیم. و مرسی از همه تون، مرسی که برنامه رو نگاه کردید. میدونم خیلیتون سوال داشتید، خیلی دوست دارین یه سری مسائل من جواب بدم. سوالاتی که داشتید در رابطه با مسائل مختلف، گفتگوهایی که شد به کسی دیگه، و من فکر کنم که هر کسی جواب خودش میده و به ما هم ربطی پیدا نمیکنه. واسه همین من امیدوار هستم که همه و همه سلامت و خوب باشن. انشاءالله. اجازه بدید که ما برنامه خودمون رو ادامه بدیم. بله مرسی، خدا نگهدار.